بیدار شدم توی عصر عجیب، لا کلی مشکل با خلقی نجیب، موجود همیشه فراز و نشیب. اینجا بود آغاز نماز فریب. وقتی یادمه در حال سقوطم، صدایی میشکنه شیشه سکوتم. خاطرات میگه که مثل یه بلوطم، از طلوعم تا که وسط غروبم. خواستم بشم بهتر ولی خب میدونی نمیشه فرار کرد از دل مهمونی. تهشم اینه که بیای و پنهونی بشینی حرفای دلتو بخونی. حس میکنم سینم زیر یه فشار تویی شده دل و هی میشه مچاله. نشخوار ذهنم هم در حد کتابه، نتیجهشم فقط زنجیر و حصاره. گشتم من در به در دنبال فولم، خوب میشه یه روزی هوای ما هم. دیدم من جواب توی یه نامه ته این چاله داخل چاهم. نشستم یه گوشه توی انزوا، خودخوری شده یه وعده اشتباه. پا کردم حتی من رد پامو، اومدم بیرون از وسط اجتماع. دفتر و قلمم شروع ربایی، خودم و اثرم عاشق صدایی. تو فکر مقصدم غبار تنهایی، میخوام که بپرم بیرون از سیاهی. غوطه ورم توی روزا و شبام، گم شدم و یکم زیادی تنهام. تو اوج خوشی ها همرام غمام، و ترتر دیروز امروز فردام. گذشت و میدادم ادامه. صندوق پیامم امروزم اشغال همون غمم، فقط یه راه نجاته، مثل اون رپر که تو صفحه ادامه. تماشا میکردم طلوع مهتاب و که یهو صدا زد یه نفر جناب. اولش فکر کردم شبیه سرابه، ولی بود دختره دنبال جواب. میپرسید راجب تلخی حیاتم، اشکاشو پاک کرد و تو بغل فشارم داد و آروم میگفت مرهم زخماتم، میمونم و حتی میبوسم درداتم. با خودم میگفتم نکنه خوابم، دیدم بیدارم و عجیب حالم. میمونه ببینه یه روزی شاهم، بغلش باعث شد بگیره خوابم. سرمو گذاشتم به روی پاهاش، میخواستم ببینم اجرای چشاشو. میتونم بشم من یه روزی اساش، میگفتم نمیخوام بکنم رهاش. چشای سنگینم، لبخند رضایت، صدای نفساش، آهنگ وصالت. برق تو نگاش بود نماد جسارت، موهای قشنگش ستون اصالت. چشامو وا کردم ولی تو نبودی، دویدم همه جا ولی تو نبودی. فکر کنم نداره درد من تمومی، صدا زدم ولی بازم تو نبودی. هنوز که هنوز وجودت سواله، نذاشتی از خودت حتی یه شماره. انقدر میرم جلو برگردی دوباره، شایدم همه وعده ها شعاره.